سلام، اسم من مریه. من آلمانیم و ایرانیم و من فارسی یاد میگیرم و من غذای ایرانی ریت میکنم. بیا بریم. من بقالی پلو خیلی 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 دوست دارم. 2 یا 3 2 قائم سبزی یا قیمه بادمجون کدوم یک اول؟ قائم سبزی. بله، یک. چلو کباب 4. خیلی خوشمزه است. فلوده من دوست دارم. من خیلی خیلی دوست دارم. 3 زرشک پلو 6. چشم. آش رشته 7. حلیم بادمجان نمیدونم. 9. 8. بستنی خیلی خوشمزه است ولی فلوده رو بیشتر دوست دارم. 5. تاچین مامان بزرگ عالیه. من خیلی دوست دارم. شماره 10 درست نیست. سپس خداحافظ.